Hi there again guys, welcome back to another video from زبانیکا. I hope you are doing great. حالتون چطور رفقای من؟ امیدوارم که حالتون خوب و عالی باشه و روزای خیلی خوبی رو سپری بکنید در تعطیلات اگر هستین یا بعد از تعطیلات. Today we want to watch and review another story which is all about a professor, an exam and a classroom. امروز می‌خوایم با هم یک داستانی رو مرور بکنیم و با هم دیگه بخونیمش که راجع به یک پروفسوریه، کلاس و یک امتحانی. امیدوارم که ازش لذت ببری و یاد نره که اگه ویدیو دوست داشتی حتما ویدیو لایک کن، ویدیو برای رفقات بفرست که اونا هم به جمع خانواده‌مون اضافه بشن و یاد نره که اگه دوست داشتی زنگوله کنار دکمه سابسکرایب رو بزن که هر ویدیو گذاشتیم تو اولین نفری باشی که از این موضوع باخبر میشی. یاد نره که کانال بخاطر حمایت از ما حتما سابسکرایب بکنی و اگر دوست داشتی کلاس‌های خصوصی زبانیکا یا کلاس‌های فری دیسکاشنمون شرکت بکنی که همین محتواها در اونجا استفاده میشن و محتوای بیشتر از این، حتما به راههای ارتباطی که این زیر میاد پیام بده و باشون در ارتباط باش. متشکرم ازت. بریم سراغ ویدیو و let's go. One day, a professor entered his classroom and asked his students to prepare for a surprise test. توی ابتدای داستان میگه one day، یه روز، a professor entered his classroom and asked his students to prepare for a surprise test. میگه یه روز یه پروفسور، یک استاد وارد شد داخل کلاسش و خواست از دانش آموزانش که آماده بشن. To prepare، آماده بشن. For a surprise test، برای یک امتحان سورپرایز، یک امتحان یهویی، امتحانی که از قبل آمادگیش رو نداشتن. تو ادامه‌اش میگه They all waited anxiously at their desks for the exam to begin. They all waited anxiously at their desks for the exam to begin. What is the meaning of anxiously? Anxiously, it's an adverb. The meaning is in a way that shows you are worried or nervous. چیزی که از حالت خود آدم میتونیم بفهمیم یا کس دیگه‌ای که اون آدم و نشون میده این موضوع رو که اون آدم نگران و مضطرب بابت یک چیزی. Anxiously میتونیم بهش بگیم به طور نگران، با اضطراب، به صورت نگران و مضطرب. مثال ببینیم ازش. میگه we waited anxiously by the phone. میگه ما منتظر موندیم به صورت مضطرب و نگران، با اضطراب منتظر موندیم پای تلفن. یا تو مثال بعدیش میگه is something wrong? She asked anxiously. میگه او مضطرب و نگران این سوالو پرسید که is something wrong؟ اتفاقی افتاده؟ یه چیزی اشتباهی پیش اومده؟ is something wrong؟ توی داستان چی میگه؟ میگه they all waited anxiously. میگه همه اون دانش آموزا که حالا این خبر رو شنیدن منتظر موندند با اضطراب و با نگرانی at their desks، توی میز دانش آموزی خودشون که نشسته بودن for the exam to begin، برای اینکه امتحان آغاز بشه. تو ادامهش میگه The professor handed out the exams with the text facing down as usual. تو ادامهش میگه the professor handed out the exams with the text facing down as usual. میگه پروفسور handed out کرد. phrasal verb hand out. hand something out. It's a phrasal verb. The meaning is to give something to each person in a group or place. یعنی یه چیزی رو بدی به هر کسی از یک گروه یا یک جایی. یعنی یه چیزی رو بین دیگران پخش بکنی، تقسیم بکنی، هند اوت بکنی، یک موضوع رو بین دیگران، یعنی بینشون دونه دونه اون موضوع رو پخش بکنی و تقسیم بکنی. حالا کاغذ، داستان، کتاب، هر چیزی که هست. ازش مثال ببینیم. میگه the teacher asked her to hand out the worksheets. میگه معلم خواست از او که پخش بکنه، هند اوت بکنه اون کارهایی که پیپر ورک هایی که بعد انجام میدادن، ورکشیت هاشون رو بین دانش آموزا پخش بکنه، تکالیفشون و هر چیزی که هست. تو مثال بعدیش میگه they stood on the street corner handing out leaflets. میگه اونها ایستاده بودن در گوشه خیابون یا کوچه handing out که داشتن پخش میکردن leaflets، بروشورهای تبلیغاتی رو، کاغذایی که برای تبلیغات بین آدما پخش میشه. handing out داشتن میکردنشون، داشتن
پخششون میکردن. توی جمله چی میگه the professor handed out the exams. میگه که پروفسور امتحان رو بین بچه ها handed out کرد، پخش کرد. with the text facing down که یعنی نوشتهشون رو به میز بود، نمیتونستن ببیننش، همه همزمان باید شروع میکردن. بریم تو ادامش. Once he handed them all out, he asked the students to turn over the papers. Once he handed them all out. میگه به محض اینکه همه برگه‌ها رو پخش کرد، he asked the students to turn over the papers. و از دانش آموزا خواست که کاغذاشون رو برگردونن. To everyone's surprise, there were no questions, just a black dot in the center of the paper. تو ادامش میگه to everyone's surprise, there were no questions. عبارت یا فریز to everyone's surprise معنیش چیه؟ to everyone's surprise میدونی به واسطه اینکه مثلا یک کاری انجام دادی، یعنی همه متعجب شدن، در تعجب همه یک اتفاقی افتاده. این surprise یعنی این to everyone's surprise در واقع در تعجب همه یک اتفاقی افتاده. مثلا to everyone's surprise the team won the championship despite being heavily favored to lose. میگه to everyone's surprise در تعجب همه، یعنی همه متعجب بودن از این موضوع که اون تیم برنده شد و قهرمان شد به خاطر اینکه despite being heavily در جدای از این که بسیار favored بوده اون تیم برای اینکه ببازه. یه جوری اون تیم انگار یه تیمی بوده که ازش انتظار میرفته که ببازه اون بازی رو، همه انتظار داشتن و این امید داشتن که این تیم ببازه ولی قهرمان شده. کلا عبارت جالبی توی رایتینگ ها میشه ازش استفاده کرد. توی جمله میگه to everyone's surprise در تعجب همگان there were no questions. سوالی توی اون برگه ها نبود. Just a black dot in the center of the paper. فقط یک نقطه خیلی سیاه کوچیک، نقطه سیاه انگار یه جای قلم وسط اون کاغذ بود. The professor, seeing the expression on everyone's faces, told them the following. The professor, seeing the expression on everyone's faces, told them the following. میگه پروفسور و اون استادشون که دیده بود اون اکسپرشن صورت همه رو. اکسپرشن یک اسمه به معنای the act of saying what you think or showing how you feel using words or actions. به معنای اینه که اکت و رفتاری که بیانگر این باشه که شما چه فکری میکنید یا نشون بدین که چه احساسی دارید راجع به یک موضوع به واسطه لغات یا به واسطه اعمالتون، کارهاتون، اکشن هاتون. میتونیم بگیم اکسپرشن رو میتونیم بگیم یک حرکتی یا یک نوع صورت، چهره‌ای که تغییر میکنه به واسطه یک اتفاقی و بیانگر اون موضوعه، حالت چهره‌ای که معنی رو میرسونه. چند تا مثال و چند تا استفاده بامزه داره. توی این مثال اونا رو با هم دیگه ببینیم. میتونیم اینجوری ازش استفاده بکنیم به معنی expression of با حرف اضافی of بیاد. expression of. مثال ببینیم he wrote her poem or he wrote her a poem as an expression of his life. میگه اون نوشت برای او یک شعر به عنوان یک نمود، یک اکسپرشنی، یک حالتی که بیان بکنه و نشان دهنده عشقش به اون باشه. پس expression of یک حالتی که میتونیم از expression استفاده بکنیم به معنای اینکه حالت یا نمودی از چیزی. مثل اینکه میگه expression of his love بوده اون شعر. That poem was an expression of his love. پس یک نمود و یک حالتی از عشق او. مدل دیگه که میتونیم استفاده بکنیم give expression to، یعنی از خودمون یک نمود و حالتی از یک موضوعی به دیگران نشون بدیم، گیوش بکنیم به دیگران. مثال ببینیم It's better to give expression to your anger rather than hiding it. میگه این خیلی بهتره که تو از خودت وقتی عصبانی هستی یه چیزی نمود بدی، چیزی نشون بدی، یک اکسپرشنش رو از خودت نشون بدی به جای اینکه اون رو تو خودت مخفیش بکنی. پس give expression to something or someone. از خودت یک اکسپرشن، یک نمودی، یک حرکتی به واسطه اتفاقی نشون بدی. حالت بعدی که میتونیم ازش استفاده بکنیم find expression. فرمال هم هست، حالت رسمیه. توی مکالمه خیلی روزانه
خیلی نمیشه ازش استفاده کرد. برای متن رایتینگ میشه ازش استفاده کرد. مثلا his sadness at the death of his wife found expression in his music. میگه ناراحتی و قصه او از مرگ همسرش، این که همسرش را دست داده بود، found expression کرد in his music، یعنی نمود پیدا کرد در موسیقی او. این غمش رو بردش و وارد موسیقی خودش کرد. پس found expression کرد این موضوع in his music. 3 تا استفاده باحال از expression رو با هم دیگه دیدیم. توی جمله چی میگفت؟ میگفت the professor seeing the expression on everyone's faces، میگه اون نمود و تعجبشون رو دید توی چهره همه. told them the following، در ادامه بهشون گفت I want you to write about what you see there. گفت I want you to write about what you see there. میگه از همتون میخوام که حالا بنویسین برام، امتحانتون اینه که برام بنویسین که چی توی برگه دیدید. The students, confused, got started on the inexplicable task. تو جمله بعدی میگه the students، دانش آموزها، confused، سردرگم بودن، صفتش سردرگم بودن، got started on the inexplicable task. What is the meaning of inexplicable? Inexplicable, it's an adjective. The meaning is unable to be explained or understood. Inexplicable به معنای چیزیه که غیر قابل توضیحه، واضح نیست، چیزی که نمیشه توضیحش داد، یه جوری انگار گیج کننده است. صفته. ازش مثال ببینیم. For some inexplicable reason he has decided to cancel the project. میگه به خاطر و به واسطه یک دلیل که غیر قابل توضیحه و نامعلومه، inexplicable، ازش خبر نداریم، نمیشه فهمیدش، نمیشه توضیحش داد، اون تصمیم گرفته که پروژه رو کنسل بکنه. یا تو مثال بعدی his behavior last night is quite inexplicable. میگه رفتار او شب گذشته کاملا یه جورایی غیر قابل توضیح بود، inexplicable بود. توی جمله میگفت دانش آموزها confused بودن، سردرگم بودن، got started on the inexplicable task. شروع کردن که اون تسک توضیح ناپذیر رو که خیلی هم نمیفهمیدن شد، سردرگم بودن رو انجام بدن. At the end of the class, the professor took all the exams and started reading each one of them out loud in front of all the students. At the end of the class، در آخر کلاس، the professor took all the exams، تمام برگه‌ها رو جمع کرد and started reading each one of them out loud. یا شروع کرد که همه اونا رو بلند برای همه بخونه. In front of all the students، در روبروی همه دانش آموز. All of them, with no exception, defined the black dot, trying to explain its position in the center of the sheet. تو ادامهش میگه all of them، همه اونا، with no exception، بدون هیچ استثنایی، define the black dot. همشون شروع کرده بودن و اون نقطه سیاه رو تعریف کرده بودن یا defineش کرده بودن. Trying to explain its position in the center of the sheet. و تلاش کرده بودن که توضیح بدن موقعیت اون نقطه سیاه رو در مرکز کاغذ. After all had been read, the classroom was silent and the professor started to explain. After all had been read، بعد از اینکه همه اونا خونده شد، the classroom was silent، کلاس ساکت بود. And the professor started to explain، و پروفسور شروع کرد به اینکه توضیح بده. After all had been read، اینجا ساختارش ساختار مجهوله، چون نمیگه توسط چه کسی همه اونا شروع شده به خونده شدن. بریم تو ادامش. I'm not going to grade you on this. I just wanted to give you something to think about. میگه I'm not going to grade you on this. من قرار نیست بابت این امتحان بهتون نمره بدم. I just wanted to give you something to think about. فقط میخواستم یه چیزی بهتون بدم که راجبش فکر بکنید، تفکر بکنید. No one wrote about the white part of the paper. Everyone focused on the black dot. No one wrote about the white part of the paper. هیچ کدوم از شما هیچ چیزی راجب قسمت سفید کاغذ ننوشته. Everyone focused on the black dot. همه تمرکز کردن روی اون نقطه سیاه کوچیک وسط صفحه. And the same thing happens in our lives. However, we insist on focusing only on the black dot.
And the same thing happens in our lives. و دقیقاً همین اتفاق توی زندگیامون میفته. However, اگرچه we insist on focusing only on the black dot. اگرچه که ما هممون اصرار داریم که متمرکز بشیم رو نقطه سیاه کوچیک وسط سفیدی. The health issues that bother us, the lack of money, the complicated relationship with a family member, the disappointment with a friend. The health issues that bother us. مشکلات سلامتی که ما را اذیت میکنه. The lack of money. نبود یا کمبود پول. The complicated relationship with a family member. روابط پیچیده‌ای که با یک عضوی از یک خانواده میشه داشت. حالا یا با دوستان. The disappointment with a friend. یک ناامیدی که در یک رابطه دوستانه به وجود میاد. The dark spots are very small when compared to everything we have in our lives. اینا همه نقاط سیاهی هستن که بهشون اشاره میکنه. بعد میگه the dark spots are very small. این نقطه‌های سیاه خیلی کوچیکن، خیلی کوچیکن، خیلی ناچیزن. When compared to everything we have in our lives. وقتی اونا رو مقایسه میکنیم، compare میکنیم با همه چیزی که داریم توی زندگیامون. But they are the ones that pollute our minds. But they are the ones that pollute our minds. ولی اینا اون نقطه سیاه چیزایی هستن که آلوده میکنن ذهن ما رو. Take your eyes away from the black dots in your lives. بعد تو ادامهش میگه Take your eyes away from the black dots in your lives. میگه چشماتون رو بردارین از این نقطه سیاه توی زندگیتون. Enjoy each one of your blessings, each moment that life gives you. Be happy and live a life filled with love. میگه enjoy each one of your blessings. میگه لذت ببرید از هر کدوم از نعمت‌هایی که تو زندگی دارید. Each moment that life gives you. هر لحظه‌ای که زندگی به شما میبخشه. Be happy and live a life filled with love. و خوشحال باشید، شاد باشین و زندگی بکنید یک زندگی که پر شده از عشق. Then the bell rang and the students went out to live their life. Then the bell rang و بعدش زنگ مدرسه خورد and the students went out to live their life و اونا رفتن بیرون که زندگی خودشون رو داشته باشن. You see in life, in your life, if we only focus on the bad luck that we have, on the health issues that we have, on the problems that we have. تو ادامهش میگه you see in life, in your life. میبینی توی زندگی من و تو. میگه if we only focus on the bad luck. اگه فقط تمرکز کنیم روی بدشانسی, the health issues, مشکلات سلامتی, the problems, به طور کلی مشکلات. We forget that actually more than 90% of our lives is blessed with beauty. We forget that actually. میگه ما فراموش میکنیم که در واقع more than 90% of our lives, اینکه بیشتر از 90% از زندگیامون is blessed with beauty. یه جوری اینجا blessed رو میتونیم ترجمه بکنیم مبارک شده، خجسته شده یا مقدس شده با زیبایی. انگار همه زندگیمون 90%ش با خوبی و خوشی خجسته و مبارک شده. With possibilities, with chances that every day gifts us with a new chance, a new possibility. With possibilities, با یک سری احتمالاتی که احتمالات مثبت. With chances, با شانس ها. That every day, که هر روز زندگی gift us with a new chance, که به ما میبخشه، هدیه میده یک شانس جدید رو، یک موقعیت، یک possibility، یک امکان جدید رو. Don't ignore your problems, but focus more on the good things in your life. میگه don't ignore your problems. میگه مشکلات خودتو ایگنور نکن، بهشون بی‌محلی نکن. منظورش نیست که باید مشکلاتمون رو ایگنور بکنیم، بهشون بی‌محلی بکنیم، جدیشون نگیریم، در نظرشون نگیریم. But focus more on the good things in your life. ولی بیشتر روی چیزای مثبت زندگیمون تمرکز بکنیم. And you see, bit by bit, that your life will change. And you will see bit by bit. و تو اینو خواهی دید که ذره به ذره that your life will change, که زندگی تو تغییر خواهد کرد. To a more beautiful, more fulfilled life. To a more beautiful, more fulfilled
life. What is the meaning of fulfilled? The meaning is feeling happiness and satisfaction. It's an adjective، یک صفت به معنای احساس شادی، رضایت و خوشنودی داشتن. ازش مثال ببینیم. میگه I'm confident in this role and feel fulfilled. میگه من احساس خوشنودی میکنم، احساس اعتماد به نفس میکنم در این نقش و احساس میکنم که شادم، خوشنودم، رضایت دارم. and feel fulfilled. یا مثال بعدی For the first time in my life برای اولین بار در زندگیم I feel really fulfilled. برای اولین بار تو زندگیم واقعا احساس خوشنودی و رضایت دارم. توی جمله هم میگه برای اینکه to a more beautiful, more fulfilled life. برای اینکه یک زندگی زیباتر و خوشایندتری داشته باشیم، رضایت بخشتری داشته باشیم. Thank you guys for watching this video. I hope you enjoyed it. دمتون گرم که از این ویدیو دیدن کردین. امیدوارم که ازش لذت برده باشین و براتون آموزنده بوده باشه. یادتون نره که اگه ویدیو دوست داشتین حتما ویدیو رو لایک کنین، کانال رو بخاطر حمایت از ما حتما سابسکرایب کنین، ویدیو برای رفقاتون بفرستین که اگه اونها هم دوست داشتن به جمع خانواده زبانیکا اضافه بشن. یادتون نره که میتونید توی کلاسای فری دیسکاشن زبانیکا، یک کلاسای خصوصی مشارکت بکنید که عیناً همین محتوا بیشتر از اینها تو اونها استفاده میشه. اگر دوست داشتین از این کلاس‌ها استفاده بکنین حتما با راههای ارتباطی که این زیر میاد در تماس باشین. متشکرم ازتون و تا ویدیوی بعدی فعلا.